چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ با چی کار کردی نازی؟ با امیر کات کردم، خیلی دارم میمیرم، خیلی دوستش دارم و دونو نمیتونم نمیتونم دوام نمیارم از دست تو. این کار هر روزتون عزیزم. بیا بشین اینجا برام تعریف کن ببینم چی شده. خب بگو ببینم نازی خانم، جریان چیه؟ چی شده که گریه میکنی آبوره رو انداختی؟ اصلا این مردا رو درک نمی‌کنم. چطور وقتی من بهش میگم تنهام بذار برو میخوام تنها بمونم، میگه باش عزیزم اوکی مشکلی نیست من میرم، تو تنها بمون، حالت خوب شد برمیگردم. چرا نمیفهمه وقتی میگم تنهام بذار یعنی بیا با من صحبت کن، یعنی زنگ بزن؟ نمیفهمم این مردا چرا متوجه نیستن. وای باورم نمیشه این کاری کرد. یعنی درک ما اینقدر سخته که چجوری بزرگش میکنن. اون باید میومد به چون دیل داریم تو من واقعا درک نمیکنم. بهتره که کات کنیم. اون نظر منه، اون نظر تو رو نمیفهمه. که با نظرت موافقم. لیاقت من خیلی بیشتر ازم میره و دیگه تموم شد. دیگه همه چی تموم شد. هیلی من دیگه سمتش نمیرم.